دوت والله يا زدی مادر شو سیبو تلا زدی یافتنی گابرم زدی یک سالمی اندی یک سالمی افغانی البته یک سالمی روسیه ما میرم خدایا رو یافتم یاد یک نشان میخواست ببینم یاد خاطرهاش بخرام بیرون نفر آمد و کسمالا رو به شبا بشورم اما وارنمان کرد نسی شما درچا واکنده این میزن بخرام همینجا اگه اینگیری نشان بدی با واردارش نکردم با خدا واردارش میکنم کسمالا بیشینی آبه امان یک صاحب است جب است بیرون رفت کن اگر چوب نشینید با مو سیس پاره خرامه صدا تا نایم در تا در بخیدم فکه رشاد در بخار ay kısmana roy Rüşad bu Rüşad doktorum ya doktorum kalemi de rakam گل جالب نشان باشه بله اما شایب از من از شایب از من از بخدا شایب از من از بیتش مایده کرده بشان بشانم برای اما کستکی آورد بشان وقت باوری در آدار نیست میاد نکوی داره آیا خواری اگر توی میرگه دیگه من توست خوارش کرده بیشی دیوانه بیشی ساکی چیزی رو کنم آیا خواری اگر توی میرگم